گفتی نیکس بودی. آره نیکس 4 بودی یا 5 معلوم نیست. حس میکنم عالی بودم. و اگه حس میکنی عالی بوده ای چرا بعد این مچ رو نگاه کنم؟ اگه نقطه ضعف پیدا کنی آخه تو گیم که بردی اون کردی زیاد به درد نمیخوره، ولی باشه من نگاه میکنم ببینم نقطه ضعف چی پیدا میکنم. ببینم نقطه ضعف بود خریدی جلوی آنتی میج و ای ای ها. خیلی خوبه ویو اولشون رو بردی زیر تاور، بلافاصله امانت استفاده میکنی، ایه موسکول میکنی، عالیه. نوتد. وقتی ستا تانگو داری انقدر ترید نکن. آه. نه ایمه میاد میکشتت اگه خر نباشه، اصلا فقط اون نیست قضیه. ای این اومد بالا جدی، عجب خریه. ای خب اوکی آفرین، خیلی خوب بازی کردی. بوتت اکچولی داره پیاف میکنه. ترنکویلت اومده دوتا مانا به چوق بیار پسر بیا. میخوای بری بیس؟ میخوای بری بیس؟ دیگه دیره دل اسیره. به به کلریتی چیکار داری میکنی؟ خب بوت ستاف دیس اسمبل میکنیم برای اینکه هم امس بیشتری میده بوت وین لیس، همین که ریجن میگیریم. تمام اینا رو وقتی ترنکویل کنسل میشه نداری، واسه همین دیس اسمبل میکنم که گود، چیز خوبیه برای اینکه چت یاد بگیرم. واقعا این حرکت خوبیه. پولو تونست بکنه. اوکی اوکی گود ویل پلی. نه خوبه اوکی. چشمام
خب خیلی خوبه شهاب، فقط چند تا چیز. خب ببین توی این مدت، خب این خیلی کار باحالیه که بوت تو ابیوز میکنی و نمیدونم دیسسمبلش میکنی و ترید میکنی و اینا، اما در نهایت اول و آخر تو اصلا نمیخوای جلوی این آنتیمیج بازی کنی الا اینکه ماناتو صفر کنی با مانگو جلوش بازی کنی، که خب اونم فقط برای حالت کیله، یعنی شما تو این حالت یا ای میکشی، یعنی خیلی نمیتونید ای ام و چی بگم الان بهترین حالتشه دیگه، از این بیشتر نمیشه، یعنی وین رنجر دیگه از این بهتر گیم از این بهتر نمیتونه داشته باشه، که در نهایت میبینی بازم ای ام بالاتر از چیز، باز هم ای ام بالاتر از وین رنجره و باز هم روبی که اونا از تو بالاتر نتورتش، با وجود اینکه تو این هم کار انجام دادی. میخوام یه چیزی بهت بگم، میخوام بهت بگم که خب ببین تو در نهایت خب نمیتونی جلو این، دوست نداری جلو ای ام بازی کنی، یعنی ای ام مانا تو خوش میکنه، اگر بیاد مثلا میزنتت دوست داری لول اپ شی تا اونجایی که میتونی، و بعد اگر وین رنجر رو جلوی ای ام و ای ای ولش کنی میمیره، نمیمیره بهشون، دوست داری در اسرع وقت یه سری به لاین های دیگه بذاری، چون این حرکت که بوته تو هی دیس اسمبل میکنی و اسمبلش میکنی دوباره، این فقط به تو کمک میکنه که تو این لاین زوری بمونی، در صورتی که اصلا تو نمیخوای تو این لاین بمونی به نظر من، یعنی من به نظر من خودم با نیکس تو این لاین نمیمونم حقیقتش، یعنی وقتی وسطم چه میدونم پاکم شیشه، من اولین کاری که میکنم میرم مید، میرم پیش کونکا، میرم جو کونکا رو جوین، یا اگر ببینم مثلا انمی آد پوزیشنه حتی مثلا تو ذهنم میگیرم برم سیف لین، به هر حال دارم نگاه میکنم که آقا من به عنوان پوز 4 مید و سیف لین چه تأثیری میتونم بذارم، ببین هنوزم 10 دقیقه تمامه که تو داری پایین بازی میکنی توی لاینی که به ظاهر فکر میکنی بردین ولی در عمل میبینی که نبردین، یعنی نتورت ایمه خیلی بالاتره و وین رنجر اینجاست، در عمل درسته که حالا یه بار کشتین ولی در واقع نگرفتید پایینو و نمیتونیدم بگیرید، یعنی نمیشه بهتون ایرادی گرفت به اون صورت، یعنی واقعا هم آنتی میج رو تو دوست نداری جلوش بازی کنی، خاطر همین همین کارت خیلی قشنگه برای اینکه بتونی راه حلی پیدا کنی تو لاین بمونی، ولی زمانی که تو هیچ راه دیگه ای نداشته باشی، یعنی مثلا چه میدونم وسطت مورفیلینگه، مثلا چه میدونم جلوی فلان کوین چیکارش خواهی بکنی، نمیتونی کوین بکشی با مورفیلینگ که یا بالا بالا مثلا به راحتی به نظر من میتونید بکشید، پس این از یعنی من دوست دارم از مین 5 اینطورا که پاکت تقریبا لول 6 و ترانکویلت اومده، میبینی اصلا یه لحظه با ای ام ترید میکنی چه بلایی سرت میاد، مجبوری کل نتورت رو بدی کلریتی بخری و تو دوست نداری این کارو بکنی، یعنی من توی این صحنه ترجیح میدم اصلا برم بیس مانامو فول کنم تیپی کنم باتل پاک و ریفیل کنم بعدش هم یه ترای بزنم مثلا شاید کونکا بکشیم، شاید تازه به هر حال این پایین زیاد کار خاصی تو نداری، به زور که میخوای بوتتو چیز کنی تمام گلد تا 50 تا 50 تا که میدی کلریتی پر میکنی جلو آنتیمیج، آنتیمیج نمیکشتت ولی تا الان 4 تا کلریتی هم جلوش بخری 4 تا 50 تا میشه 200 تا، انگار یه بار نصفی تو رو کشته ایم، میدونی چیه؟ یعنی یه همچین حسی داره تو نتورت اگه نگاه کنی، نمیخوشت تا ولی همین که مجبوری پول کرارتی بدی انگار داری میمیری جلوش اکس بی، ولی فکر کنم جلوتر باشیم، وین رنجر 5 این 4 الان 6 این 4، ببین این چیزیه که وین رنجر میخواد دیگه، دیگه بعد از این نمیتونی کاری براش بکنی، یا بذاری بری از الان، این یه لحظه میری ببین چه جوریه، یه لحظه میری حرکتی بزنی ببین ایم چیکارت میکنه، حالا هی پوهای ترنکویلتو دوباره بیار، یعنی تغییری توی این لاین ایجاد نمیشه، این تو هر چقدر سورینگ جواب نیست، نه بابا سورینگ 900 800 تا پولش،
خب تغییری توی این لاین به هر حال ایجاد نمیشه، تو هی مجبوری تا صبح ترنکویلت رو دیساسمبل کنی دوباره اسمبل کنی و همین. تو لاین، تو این لاین فقط داری دمیج تانک میکنی الان. من چی میگم یعنی به درد نمیخوری اینجا الان، برخلاف حالا کار باحالی که داری میکنی. رین دراپت داره دونه دونه میپره، ازش هیچ استفاده ای نمیشه. کلریتی داری هی پشت سر هم میخری ولی مانات برن میشه. یه دونه سه کنی یه اتک بده این بالا سرت میاد، دوباره بعد کلریتی بخری. یعنی اصلا حضورت پایین به نظر من افتضاح روزشو بخوای. یعنی به نظر من تو خیلی زودتر از این حرفا میتونستی به پاک حداقل کمک کنی، حداقل مید و وین کنی. ولی خیلی اصرار داری به اونی پایین با پوز چهار. باید یه کم چه رنگیه راستی؟ معلوم نیست چه رنگیه. یه رمپیج هیچ کدومشون نگرفتم، اگه میشه همچین چیزی. هیچکی یه رمپیج نگرفته؟ اوکی با تبه نمیتونم بدونم چی چه رنگیه. اوکی الان که وین رنجر تو رو ول کرده رفته بالا، کار تو رو داره میکنه. میبینی وین رنجر رفته بالا داره میکشه، این کاریه که تو باید بکنی در وهله اول. اما حالا که رفته جای خوبیه برای اینکه پایین اکسپی بخوای بگیری. میدونی چی میگم؟ من فقط میخوام ببینم تو بالاخره کی رضایت میدی و خب ببین کار نمیارزه قربون شکلت برم. نتورتت رو نگاه کن، نتورتت اینجاست زیر پوز پنجته. نمیارزه ست سن. اگرم کسی بخواد این کارو بکنه این کار کار پوز پنجه نه تو. با پوز چهار که نمیری سنتری بکاری کمپ بلاک کنی که یارو فارم نکنه. بس هم مگه یارو الان میخواد کمپ فارم کنه که الان بلاک میکنی؟ اصلا مگه یارو الان فیوری داره که داری این کارو میکنی؟ اصلا نمیخواد اینا رو فارم کنه، کی میاد اینا رو اصلا فارم کنه؟ و دوباره اگرم فارم میکرد هم نمیارزه که سنتری رو با پوز چهار بخری که پوز یک اونا فارم نکنه. نتورتت خیلی میاد پایین. نگاه کن اصلا من همش این نتورت رو باز گذاشتم که ببینی تو گیم داره چه بلایی سرت میاد. نمیارزه این کار. فقط زودتر آیتم بیاری. با پول اون ست سنتری میتونستی تا الان یه آیتم بیاری. مثلا الان اگه رین دراپت پایین نمونده بودی، تموم نشده بود رین دراپت، مثلا اگه رین دراپت تموم نشده بود الان نمی‌مردی، به منچکستی کم میرسیدی. ولی خب رین دراپت انقدر پایین موندی که ای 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 هی هی سه زد سه زد سه زد رین دراپت تموم شد. و اینکه بوکو یارو پاجه خریده نه؟ بوکو این خرید نه؟ این درسته بوکو یارو خریده ها، ولی با این حال دیگه باید وقتی بوک هم نداشته باشی میره دوازده یه جورای شیشی. می کاش بوکو نمیخرید، اینکه بوکو خرید خیلی اذیتت کرد. آفرین. بیشتر داری شبیه پوز پنج بازی میکنی تا پوز چهار. میدونی سعی کنید که سعی کنید که پوز چهار رو یه ساپورت، یه پوز پنج دوم نرید توی آفلین، اسمشو بذارید پوز چهار. این حالت که فقط بشینی آفلین رو بیبی سیت کنی و هیچ روتیتی نکنی و
بشینی با سینتری کمپ بلاک کنی و اینا. این یه نیکس پوز پنجیه که الان رفته داره آفلین بازی میکنه. یعنی اگه پنج بودی من خیلی اوکی بودم، خیلی گیم پلیت خداست. یعنی این پوزیشن پنج بهترین پوزیشن پنجیه که ممکنه. اما اگه اینو داری این شکلی چهار بازی میکنی نیستم راست شده خواهد. میبینی وویدستون برات میمونه دیگه، کلریتی های خرج میشه ولی وویدستون برات میمونه، تو نتورتت میمونه. واسه همین بهت میگم چیزایی که کانسیوم میکنی نباید از یه حدی بیشتر بشه. ببین اصلا 6 شدی 7 شدی چقدر میتونی یه چیز بذاری حاجی. ولی نکس لولش این بود، خیلی باحاله. خب این نکس لولش این بود که بیای اینجا اینوری استان کنی، اینا استان نشن کریپ کشه بخنی. نه بل پلت بیا از بعد از 6 بعد از 6 هیرو تیرو میشه دیگه، واسه همین خیلی مهمه بود 6 تاورم داری خودت اتک میدی. بل پلت همش خوبه، همه رو دوست دارم. این چه وقت خوبه دیگه اونجوری گلد کلریتی نمیدی چون وید استون داری. الان داری سیف لین رو فارم میکنی که یه ذره اون ببین ببین دو دقیقه اومدی سیف لین فارم کردی، ببین نتفورتت اومد کجا، مقایسه کن با روبیک. یادت گفتم این همه خوب بازی کردی فلان کردی بیسار کردی آخرم نتفورتت کلی زیر روبیکه. دو دقیقه اومدی بالا، ببین نتفورتت اومد بالای روبیک. برای همین میگم بی خودی ما نستن قبل وین رنجر رو بیبی سیت کن، بلش کن وین رنجر رو. یارو هفته ایمه پنجه دیگه، چی میخوای از یارو دیگه نهایت چیزی که طرف میخواست رو به دست آورد که میری برای تارگت پشتی فوق‌العاده است. آفرین پسر. ول پلیت خیلی خوب، این که رفتی برای تارگت پشتی خیلی خوب بود. آفرین. یه اگه ببینش هم سه میزدی دیگه عالی. آفرین. Where's your TP برو. کول نه دیگه نرو اینجوری والا. من جا توی برکت های بالاتر اینجوری نمیتونی سر تو اندازی بری بالا، نکن این کارو. ببین الان نمیتونی اینجوری بری بالا. الان قضیه چیه، تو باید چیکار کنی؟ خب الان اینجوری که بری بالا مردی، یعنی یه ذره پلیر باشن جلوت مردی. ببین پایین که پوشه دو حالت داره، کسی پایین بازی میکنه به زودی یکی میاد پایین فارم میکنه، همینجا بازی کنی تا یکی رو بکشی. دو یارات میخوان اینجا فشار بذارن. خب تاپ داره پوش میشه، کسی نمیره تاپ رو پوش بده، میتونی بری تو تاپ رو پوش بدی، میتونی هم نه نباید، یعنی قاعدش اینه که نه تو این کار نکنی. اصلا پاک بره تاپ رو پوش بده، سب کنی اینجاها توی لوگران سب کنی ببینی کسی میاد این فارم بزنه نمیاد پشت یارات. اگر هم کسی قراره اینا بره بالا بی ویستل بک با ونگارد بره بالا تو پشت سرش بری بالا. این که سوزوز من غیبی باعث این نمیشه که تو به تو اصلا سنتری نداشتن واقعا. نه جدی ندارم. خب حالا چه جواب داد ولی معمولا این جواب نمیده، ریسکیه. بذار اول بقیه برم بالا بعد تو با نیکس اینجوری برو بالا. اوکی الان بعد چی کار کنی به نظرت؟ نه باید به تا به وسط تک بدی الان، الان باید بری بالا، الان باید موو بدی بری بالا. ریدینس میدل تاور از اندر اتک.
Guess what؟ بعد از اینکه این جمله رو میگم 10 ثانیه بعد AM بال خودش رو نشون میده. Guess what؟ بعدش تو میتونی اینجا مثلا تو درخته باشی یا رو یولش کنی بکشی. چرا؟ چرا اینو میگم؟ گیم سنس چرا اینو میگه؟ این چیزی که من میگم چرا اتفاق میفته؟ نریم پیشگویی چیزی هستی کسپولی چیه داستان؟ نه ببین آقا ویژن ما خودتون رو نگاه کن، اینجا رو که بستیم ایم که نمیتونه بیاد اینجا فارم کنه، اونا میدونن تاورم ندارن نمیاد تا اینجا، وسط هم که بستیم خب اینجا هم که همین الان همشون رو کشتیم، پس ایم کجا داره بره؟ بالا. پس تو به جای اینکه بیای به این تاور بی خودی اتک بدی که باز میگم همون داستان ساپورت هست، خب نیکس که به تاور اتک نمیده، این پیور همه رو اینو کشتی خب چی کار میکنی؟ خب اینجا نمیخواد بیاد به تاور اتک بدی، خب اینجا کچ کن برو بالا، اصلا نشون نده اینجا کچ کن برو بالا، یا اگه خیلی فایو هدی تو درختا سب کن تا ایم بیاد یکی رو بکشین، یا نه برو بالا، بالا رو پوش بده بگو آقا بیا این تاورم بزنی، اصلا برو بالا فارم کن، چون وندتا که نداری الان 30 ثانیه وندتا نداری، انمی هم 30 40 ثانیه 20 ثانیه 30 ثانیه دیگه ریسپام میشن، اتک دادن به تاور کار تو نیستش که، برو یه جای فارم واسه خودت گیر بیار، وارد همه چی دارید خیلی خوب برو فارم کن، تو نمیخوای به تاور هیت بدی که، تو وظیفه تو انجام بده. بعد گس وات 10 ثانیه بعد ایم بالا خودش نشون، همون چیزی که گفتم، بعد تا اینجا باشی یه تیپی بیاد اینجا با یه ایول میتونی یارو رو بکشی، ایول استان ایمپل مانا برن پاج بیاد شیش کنه بکنه. این گیم سنسی که من دارم بهت میگم با عنوان پوز 4 پلیر ساپورت از این میاد که خیلی خوب همیشه نگاه کن که انمی الان میخواد چی کار کنه، یه قدم جلوتر باید باشی، یه قدم جلوتر باشی، اگر دوست داری یه قدم جلوتر باشی با نیکس به تاور اتک نمیدی، میدونی اگر آنتی میج ریسپان بشه پایین نخواهد اومد، وسط نخواهد اومد، قطعا میاد بالا، وندتا نداری، از الان میری آماده میشی. خب دقیقا شعب مورتال هر چیزی که میگی رو میکردم با چند ثانیه دیلی، دقیقا این چند ثانیه دیلی با ساپورت اگر بتونی این سنس رو فقط چند ثانیه 30 ثانیه 20 ثانیه بکشی جلو اون کوک ساعت تو به جن که بری پایین بیای بالا، ببین این کار پوز پنجه، سنتری کاشتن زیر وارد و نمیدونم اینا کار پوز پنجه، پوز چهار اینجا دنبال کیله، اینجا دنبال دعوا و شر و داستان و کشتن و ایناست، پوز چهار گشنه است این یادت نره، پوز چهار اگرسیوه. خب اینجوری این دیگه خیلی بده یارو که کار کنه دیگه، یه کم عقبی خلاصه چی شد اصلا؟ چی مفت داری یا پرسور چت بکنی یعنی چی؟ پرسور خوبی؟ که پوش پاتون. خب ببین برای مثال تو با نیکس الان تو داری فورس نه داری فورس فارم میکنی هیچ اوکی این بس دیگه، اینقدر خودتو نشون نده تو من، خیلی خودتو نشون میدی تو من. ببین الان به نظر تو این ایم باید از پاج بترسه یا از نیکس بترسه یا از پاک یا بریستل یا از وین رنجر، اول از همه باید از نیکس زیر پاش بترسه، بعد باید از یه پاکی که از سیاهی کویلش کنه بترسه، بعد از یه پاجی که هوکش کنه بترسه، بعدم از یه وین رنجری که بلینک نه اصلا از وین رنجر که نمیترسه چون چیزیش نمیشه نمیتونه وین رنجر کارش کنه، از بریستل هم نمیترسه، یعنی اول از همه باید تو بترسه، وقتی خودت تو مد نشون میدی یه پرسپکتیو ایامو نگاه کن، پرسپکتیو ایامو نگاه کن، پرسپکتیو ایامه ببین
ایم نباید تخم کنه بره اینجا رو فارم کنه. چرا میره اینجا رو فارم کنه؟ چون تو رو داره پایین میبینه. نباید اصلا جرأت کنه بره اینجا. چون داره تو رو پایین میبینه. فقط داره چون تو رو پایین میبینه. آه آه. یعنی تو فقط با نشون ندادنت میتونی یه کاری کنی یه دقیقه ایم بیکار واسه اینجا. فقط با نشون ندادنت. بس دیگه فرصت رو فارم کردی نه من نشون بدیم. اصلا نمیدونم کجا بودی داشتم چت میکنم. خب اینجا کشتی و مردی دیگه به نظرت میارزید؟ به نظر من که نمیارزید. ولی خب این که پاک دریم کویل کرد و اینا رو میشه گفت و ستاپ کردی. مثل پوز پنج بازی میکنی. من میگم نیست تو خیلی بعد بیاری رو پوز چهار. بسر پوز چهار سوسکم. یعنی شبیه سوسک بازی نمیکنی میکسر رو. شبیه حسین فهمیده بازی میکنی. انگار که مثلا میگم تو مپ همیشه میبیننت نمیدونم. ستاپ اونجوری نمیکنی. نمیدونم وامیت. آها این همین رو میخواییم. این اولین ستاپ کلی بود که من دیدم ازت. اولین فور پوزیشن پلی بود که من ازت دیدم. باز با میستی یونیت میزنی. ببین کارتو تو شیش نداری. اوکی بابا تو چجوری جورت میکنی بری اینجا؟ من نمیدونم. گیم عجیبه. یه سه قشنگ رو کشتی و دیگه کار رو در آوردیم. بقیهش تمیزه. یه اون پوز پنج پلی دادم تازه دارم پوز چهار تمرین میکنم. دقیقاً متوجه. یعنی اصلا دقیقا شبیه کسایی بازی میکنن که مینشون پوز پنجه و دارن چهار پلی میکنن. دقیقا یعنی پوز چهار رو داری بازی میکنی ها. ولی من همش شبیه انگار میبینم یه ساپورت نمیگی. هر کاری که پوز پنج میکنه همون پترنا رو اومدی داری تو چهار میکنی. اینو اگه بتونی از خود دور کنی یه ذره بیشتر پوز چهار رو بشناسی، کارهایی که پوز چهار رو میکنم، قدرتی که پوز چهار رو دارم، وقتی که پوز چهار تلف نمی کنن برای یه سری کارا ولی تو می کنی. چون پوز پنجا می کنن ولی پوز چهارا نمی کنن. این باعث شد خیلی تو چهار بهتر بشی. گاهی 166 تا ماناش بود این یولی که کردی. می قشنگ مشخص پوز پنج پلیری. خوب هم بازی. معلومه پوز پنج خوبی هستی. چون دقیقا کارهای فایر پوزیشن هم خوب انجام میده. چرا؟ چون ستینگش نمیخونه. با ستینگی که من دارم برای دوتا مورف از وقتی عوض شد دیگه به ستینگ من نمیخونه. خب یزید یارات دارن میرن های گران. امیدوارم نرن یارات های گران. اصلا این ابزرف سنتریه با اینا قشنگ شبیه پوزیشن پنجه. یولش کن یولش کن. نه اینجوریه. ببین بزن روش. اگه از دو نیم ثانیه کمتر مونده بود یه آلکینیت کن روش. اگه از دو نیم کمتر بود ایولش کن. ایولش کن ایکس مارکش بر نمیگرده شاو. خب انهانس پوینتر آن باشه یا آف؟ آف آف. حتما انهانس پوینتر آف باشه. اصلا شک نکن شک نکن. آف اشتباه زدی اینجا. بعد یار رو ایول میکردیم.
اینجا دیگه چیزی نداره دیگه، دو بار مگا میکنین و ببین خیلی مهمه که وظیفه 4 و 5 از هم جدا کنی، خصوصا پرو پلیرها رو نگاه کن، خیلی نگاه کن، جی اچ نگاه کن، نمیدونم تقریبا هر 4 یا غیر از یه ابزار نگاه کن دیگه، 4 خیلی خوبه الان، کلیت نگاه کن ببین چی کار میکنم، واقعا با 5 خیلی فرق داره کارشون، تو هنوز 50% پوزیشن 5 داری با خودت میکشی تو 4، بعد نه درست باعث میشه که 4 خوب انجام بدی، نه درست باعث میشه همش دیر کنی، میدونی واسه کاری که میخوای انجام بدی دیر کنی، اگه نمید یه ذره بهتر باشه حرکاتت خیلی قابل پیش بینیه، مشکلت اینه. خب چرا یبزور نه؟ به خاطر اینکه یبزور اصلا تو پابلیک سبکی که بازی میکنه جواب نمیده، اصلا تو پابلیک خودش یبزور هم رنکش خیلی بالا نیست، اون 2300 شده بود اون موقع، یعنی تو توی سیکرت جواب میده، سبک یبزور رو نمیشه ازش اونقدر خیلی یاد گرفت، ولی اکثر پوزیشن 4 ها خوب هم الان هنسکن آره هنسکن هم نگاه کنی خوب.